سوخو 57 یک جنگنده برتری هوایی چند منظوره نسل پنجم ساخت روسیه است که از سال 2002 تا کنون در حال ساخت و توسعه است. این جنگنده به گونه‌ای طراحی شده تا توانایی پرواز ابرپیمایشی، ابرچابکی و پنهانکاری داشته باشد و با برخورداری از اویونیک پیشرفته بتواند از راه جنگ الکترونیک در زمین و دریا بر جنگنده‌های نسل چهارم چیره شود. بنا به گفته نیروی هوایی روسیه، جنگنده سوخو 57 در آینده جایگزین میگ 29 و سوخو 27 خواهد شد و آن دو جنگنده را بازنشسته خواهد کرد. در سال 1979 میلادی اتحادیه جماهیر شوروی نیاز خود را برای نسل جدیدی از هواپیماهای جنگنده به صنایع دفاعی روسیه اعلام کرد که طبق برنامه قرار بود در دهه 1990 میلادی به تولید انبوه برسد. برای رسیدن به این هدف پروژه‌ای با نام آی-90 در دستور کار جای گرفت و بنابراین بود تا هواپیمای آینده توانایی بسیار بالایی در پشتیبانی هوایی نزدیک داشته باشد تا در نهایت بتواند همه هواپیماهای تک سرنشین میگ 29 و سوخو 27 را بازنشسته کند. در سال 2007 روسیه و هند توافق کردند به طور مشترک یک جنگنده نسل پنجم برای نیروی هوایی هند طراحی کنند. در دسامبر سال 2010 گزارش شد که هندوستان و روسیه با بستن قراردادی به ارزش 6 میلیارد دلار طی مدت 8 تا 10 سال از جنگنده جدید رونمایی خواهند کرد. هند پیشاپیش قرارداد خرید 116 جنگنده سوخوی 57 تک سرنشین و 48 فروند دو سرنشین را امضا کرد. سپس نظر خود را عوض کرد و تصمیم گرفت 214 جنگنده تک سرنشین بخرد. ولی در سال 2012 سفارش خود را به 144 فروند کاهش داد. در سال 2018 هند رسما از پروژه FJF کناره‌گیری کرد و سوخو 57 را فاقد ویژگی‌های رادارگزیری و جنگ الکترونیک دانست و دیدگاه خود را اینگونه بیان کرد که توانمندی‌های راداری و سنسورهای پیشرفته سوخو 57 در حد یک جنگنده نسل پنجم امروزی نیستند. این هواپیما با فناوری بدنه و بال آمیخته طراحی شده است که اتصال بدنه با بالهای آن به سادگی مشخص نیست. همه سکانها و بالا برنده های سوخو 57 متحرک هستند. دو سکان عمودی این هواپیما در واقع عمود نیست و شیب مایل دارند. این دو سکان قابلیت چرخش به درون بدنه را نیز دارند که برای ترمزهای هوایی به کار می روند. این جنگنده نیز همانند جنگنده های قدیمی سوخو از فناوری جهت‌دهی رانش بهره میبرد و از افزونه های قابل تنظیم بر روی بالها هم برخوردار است که باعث می شود زاویه حمله هواپیما رفتار بهتری را از خود نشان دهد. این جنگنده همچنین دارای یک سامانه به نام بازیابی سریع واماندگی کمپرسور است که اگر سامانه جهت‌دهی رانش دچار مشکل و خرابی شد به سرعت فشار موتور را تأمین کند. ترکیب کردن نوع پیشرفته از سامانه کنترل پرواز هواگرد با سامانه جهت‌دهی رانش باعث شده تا ویژگی‌های ابرچابکی و کنترل پایداری در هر دو زمینه دینامیکی گام و انحراف فراهم باشند. این ویژگی باعث می شود که سوخو 57 بتواند مانور کبرا و مانور گردش دم را به گونه‌ای انجام بدهد که هواپیما کمترین کاهش ارتفاع از زمین را داشته باشد. در پیش‌نمونه‌های نخست 25% از وزن بدنه از کامپوزیت ساخته شده بود و 70% از سطح بیرونی بدنه نیز کامپوزیت بود. در پیش‌نمونه‌های فاز دوم میزان کامپوزیت افزایش یافته است و به گفته سران شرکت سوخو یک مدل پهباد از این هواپیما ساخته شد و مهمات در محفظه بم نگهداری می‌شوند که این ویژگی موجب می‌شود تا پرواز ابرپیمایشی در کیفیت بالاتر و بدون لرزش صورت بگیرد. در این حالت رادارگزیری بهبود پیدا می کند، ضریب و مصرف سوخت کاهش می یابد و برد ابرپیمایشی به 1500 کیلومتر می رسد که 2 برابر برد ابرپیمایشی سوخو 27 است. در طراحی سوخو 57 تلاش شده تا حد ممکن لبه‌های اجزای بدنه را با یکدیگر همتراز و همراستا بسازند
تا بدین گونه سطح مقطع رادارگزیری کاهش یابد. در طراحی لبه‌های دندانه‌دار در بدنه هواپیما تلاش شده تا به خوبی لبه‌های زاویه‌دار داشته باشند تا با این روش بتوان بازتاب راداری را تا حد ممکن کاهش داد. ریل‌های بمب‌ها و موشک‌ها درون بدنه جاسازی شده اند تا بدنه استوانه موشک‌ها و بمب‌ها بازتاب راداری را افزایش ندهند. همچنین در صورت عدم استفاده از حسگر جستجو و ردیابی فروسرخ، این حسگر توانایی برگشت به سوی دم هواپیما را دارد و در آن زاویه از مواد جاذب رادار استفاده شده است تا بازتاب راداری کاهش یابد. پیشنمونه‌های سوخو 57 از دو نوع موتور بهره می‌بردند. در مراحل آغازین پروژه از یک جفت موتور AL41F1 بهره می‌برد. این موتور از نظر خانواده بسیار به ساتورن 117S نزدیک است که در جنگنده سوخو 35 به کار رفته است. مدل 117 نسخه بهبود یافته از موتور ساتورن AL31 است که در خانواده سوخو 27 به کار می رفت. این موتور در حالت خشک 93 کیلو نیوتن برابر با 21000 پوند نیرو و با پسسوز 147 کیلو نیوتن برابر با 33000 پوند نیرو رانش تولید می کند که با این حساب در صورت استفاده از این موتور نسبت نیرو به وزن در سوخو 57 برابر با 10.5 به 1 است. اما تو تهاجم روسیه به اوکراین منابع روسی ادعا می کنند که جنگنده های سوخو 57 2 یا 3 هفته پس از آغاز تهاجم روسیه به اوکراین در سال 2022 برای هدف قرار دادن اهدافی خارج از منطقه فعالیت پدافند هوایی اوکراین مورد استفاده قرار گرفتند. در این تهاجم سایر هواپیماهای روسی نیز عمدتاً محدود به حریم هوایی روسیه هستند. در ماه می 2018 گزارش شد که ممکن است ترکیه به دلیل خرید سامانه S400 از داشتن F35 محروم شود. در این صورت شاید به سوی سوخو 57 گرایش پیدا کند. درگیری‌های لفظی بر سر این موضوع مدتی ادامه داشت و در جولای 2019 ایالات متحده آمریکا رسما ترکیه را از پروژه F35 محروم کرد و قطعات مورد نیاز را از سوی دیگر کشورهای شریک خود تأمین می‌کرد. در سال 2014 پنجمین پیشنمونه سوخو 57 به دلیل نقض فنی و آتش‌سوزی گسترده آسیب‌های بسیاری دید. خلبان این هواپیما بدون آسیب دیدگی موفق به فرار شد و شرکت سوخو اعلام کرد که این حادثه منجر به عقب افتادن پروژه نمی شود و هواپیمای آسیب دیده تعمیر خواهد شد و سرانجام این هواپیما در اکتبر 2015 دوباره پرواز کرد. اینم از بررسی سوخو 57. با تشکر از اینکه تا پایان ویدیو با ما همراه بودید.